همده رسیده در مندی در از اینجا تا منالی را حدود 100 کیلومتر است، 102 کیلومتر است که در خود منالی میرسه. ما از اینجا تا منطقه کولو را حدود 40 کیلومتر دیگه موری که شاو میشه دیگه. از پیشتر سفر را فردایش قراره که ادامه بده. باز در منطقه مندی یک معبد خیلی بزرگ اینجا است، خیلی کلان ساحش. باز اینجا لب دریا شیر میر را جور کرده مجسمه شه. نمیفهم که معبد مربوط چی رقم اینا پرستیش نه یا چی رقم موشه. باز اینجا در پالوش یک دریای خیلی کلان، به خاطر که در این وقتا در منالی باران و سیل آب دریا هم خیره به خاطر سیل، به خاطر از این چیزا. باز در این سمتی که دیگه هست پایین تر حدود 10 کیلومتر هم نمیشه، 5 کیلومتر پایین تر خود شهر مندی است که شهر مندی تا چندیگر حدود 200 کیلومتر قرار داره. از منطقه درمشلک تا اینجا که ما هم ده 80 کیلومتر یک آمده، 60 کیلومتر دیگه هم ده که ما در منطقه چی رسته مندی رسته. حدود 150-160 کیلومتر مو فعلا راه هم ده. از اینجا تا منالی 100 کیلومتر دیگه است که 100 کیلومتر بار دیگه خیلی عالی میشه که ما منالی رو ختم کنیم. باز از منالی خود منالی جاهای دیدنی دیگه داره به نام کورسو میگه چیه دیگه، کسول و جاهای دیدنی قشنگتر دیگه داره. تا مرز لداخ را می هدف میه تا ما چون در لداخ رفتم تا مرز لداخ را این دفعه سفر کنم که چی رقم میشه. این سمتی که از مدی آمدی ولی راهش راه خوب نیست، راهش خیلی خراب است. امیدواریم به طرف منالی که موری راهش کم بهتر باشه. باز مسیر راه اینجا مدی موتورسیکل بایک را پارک کردی. هم در داخل از اینجا رستوران است. رستوران قراره که یک لوبیا داره، لوبیا برای نان خشک. هم نان خشک خوب پخته پختش نه؟ خب نان خشک روتی ده؟ آره خوب پخته پختش نه. वो रोटी थोड़ा से ज़्यादा पकाओ। کاری را اینجا میشه یک نان من خوخی خیلی زیاد گرم هم است، سرم که درد نه. گولی مالی بخورم باز مسیر را ادامه میدیم. اگر شما در این فصل سفر نید به طرف منالی سفر نکنید به دلیل از اینکه راه ها خیلی خرابه، مخصوصا که از فصل بارش و بارندگی از این چیزاست که کوه ها خیلی زیاد پایین در مسیر راه. واقعا چندین جای واقعا سرکار کامل کوه پایین آمده. در این روز سرکار پر سنگ ها پایین آمده ولی موتورهای اتوبوس که است بسیار زیاد با سرعت زیاد تیز میاد. واقعا خیلی سخته که آدم به سفر این ساحه است همه‌اش کوه پایین هم در درست به بلدوزر چیزا کار نه دیگه. راهش هم خرابه، بارش هم شدیده دیگه. اگرچه ما در سفر کردمونه مشکلات ها را میگیرنه ولی این سفری که ما هم آمدم واقعا خیلی خاطرات خوش بده خو ثبت کردم. هم خاطرات بد هم بود، هم خاطرات خوب بود. خاطرات بد چی بود که بارش زیاد بود، خاطرات خوب چی بود که جاهای متفاوت را سیر میکرد، جاهای گردشی، مردمای متفاوت را آدم میتونه که بینگرنه و جاهای متفاوت را و ادیان متفاوت را به سمت هیماچل خیلی مقبوله. یک بدبختی زی که راه خامه موتورهای اتوبوس رقم خاکباد نه که ما چی مورده این مسیر تا کورس خیلی ازش شدم. باز در این منطقه کوه پایینم داد موتورها کامل استاد بود. من رقم پیش رفت و یک رقم خاکباد کرد بنظرم اینجا کوه پایینم ده. در اینجا کوه پایینم ده اکرم حادثه شده. کوه پایینم ده راه بانگیده باید چند خیلی غیر وازنه نمیون مو ساحه که در اخبار اعلام میده. شور ندید تدی پاکتا بداره این رقم کوه های قشنگ در طبیعت زیبایی ولیکن بدبختیه که کوه پایین هم ده
این رقم اوه این امزین سنگ آمده بودم و چی موتر ده بلیشی واشه بلدیت نواشه دیگه کنه مارا ما مارو وضعیت او باریش هم اومد باریش راه کشمیر رو ریه از جیمو تا سرینگر اینمی رقم رايه کسای کشمیر ما را اینمی راه را توش کنه کشمیر جاشمه چی باز یا بخدا این راه کشمیر سرکم خامه شد نه به سرک خامش برم سرک سرک شونخ رفیق خیره گاری دامن باریش آمد باریش یک جای پیدا کنی رسیدیم به کولوم از این میخوایم بریم به طرف منالی این رکشا می بند منده به این چیکی این مسافرهای که طرف منالی به پس میان یا او منالی دریا رسیدید سرک یکی سفر به طرف منالی خیلی خسته شدم 50 کیلومتر برایش این ویدیو اید نگرفتم یه ساحش به خاطر خامه بود سرک خامک بود خاکباد زیاد بود اتوبوس ها هم از طرف منالی میه 50 کیلومتر کم خامه بود که خطرناک دیگه یه قریش زیر خاک گم بودیم دیگه امو 50 کیلومتر ویدیو نگرفتم کامپیل قیم کردم یه با چی طرف منالی 30 کیلومتر دیگه مانده در خود منالی را جمله امروز تقریبا 200 کیلومتر اگر این 30 کیلومتر طی کنم سفر کردم خیلی جای قشنگه مثل سمت روی کشمیر وریه
بدبختی از این که این سمت شلوغه. بریم به طرف منالی تا خیر بمرایم باشید. بالاخره کم مانده در منالی برسی. این میخواستی دان را شاو بشی شاو نشتی همون رقم مستقیم حرکت کنی. اینجالی حدودی 26-27 کیلومتر دیگه تا منالی مانده. قرار است مستقیم در منالی برسی. خیلی باد زیاده، شاید صدای صاف نیاد ولی خیلی یک فیلمی هم ده. تقریبا 15 کیلومتر میشه راه جور شده. راه بسیار خوب شده. شلوغ هم است. از دو طرف نفر خیلی زیاد میاد، از این طرف پشت سر از من نفر کمه ولی از پیشوی نفر خیلی زیاد میاد چون روز یک شنبه ها مردم سفر پس میخوانه ها. یعنی جی رسیدیم در منالی. اینجا کس بالونه این رقم بالون از این پرسان که امی چیز چند کرایشه کی رفیق چی میگه؟ باشه پرسان ما در حال چی ویڈیو هستم सर इसका रेट आपको पता है कितना है? ये एक बंदे का 1500। एक बंदे 1500। यहाँ से कहाँ जाना? ये बस इतना 300 फीट जाएगा, 350। 350 ऊपर जाना है। अरे ची कदर कितना टाइम लगेगा? लग जाता है सर 6-7 मिनट। कितना? 6-7 मिनट। अच्छा अच्छा 2-3 मिनट आपको ऊपर मूवमेंट करवाएगा। अच्छा چی گفت؟ ये گفته که نفر 1500 کرایش است، بعد تا 300 بالا میره، بعد 20 دقیقه تا نیم ساعت کس دادم بالا. آسمانه فقط امی جایی یا کدام چیز دیگه هم جای دیگه مورد؟ नहीं नहीं रूल नहीं जाएगा इसमें रिमोट का ये कंट्रोलिंग नहीं है ना जाएगा ऊपरी मूवमेंट करवाएगा फिर डाउन में लाएगा نه میگه جای دور نمیره، فقط از زمین که میره بالا. از زمین مورد آسمان پس کنه. آسمان میره پس میره پایین خلاص. इसका कहाँ से हो सर هم افغانستان سه. این بالونه که ما یال رسید در منالی. थोड़ा शीला जी منالی حدود 12 کیلومتر مو فاصله داره. حالی نزدیکی خودی چیز منالی است. دیگه کرایهش هم گفت 1500 دیگه جای نماره، فقط این 300 متر بال نه پس تام شد. این رقم هیچ به درد نمیخوره. باز مسیر راه منالی 50-60 کیلومتر خیلی خرابه. بعد از او سرک خوب میشه، هایوی میشه بین دره، ولی سرک هم خیلی عالی میشه. دیگه سرعت میتونه در حدود 100-120. بعض جایا چون سرک رفت و برگشت هسته، بعض جایا از 80 به بالا رفته نمیتونه. خب همراه ما باشید تا خود منالی را در منالی رفتم هتل همه چیز برای شما ویدیو میگیرم. ویدیوهای ما دنبال کید دیگه کارا را که در منالی مدت که انجام دادیم دیگه دنبال کید. اینه بخیر ما رسیدیم در منالی دیگه. یعنی موترهای تاکسی دو طرفه یا موترهای مردم پارگه این سر پای کوه همه هتل
دیگه اینجا با بود دیگه پارکینگ پیدا نمیشه بلده موتر کسای مردم موتر پارک نه هتل میگیره از این کارا نه منالی هم خیلی وقت بیشتر بوری موج برف زیاده آن با هتل بایی هتل جو چیز تر خوانا شد از پیش اوه گرس حملوار میشه مردم همجا بکن هتل را بوری اوه بازار از چید را چه خوانا یا اینجا چند میتونه اینجا واو همه هتل بچیش همه هتل نه؟ باز همه شی مردم های دیگه توریسته واو در یک چند ویدیو ما یعنی منطقه داشته دادم یال کجا برو؟ الان چی سخت ماست ماست سخت نه که همه ماست پولیس هم اتفاقا گلا یا خب ما اینجا رسیدی در منالی یالی دیگه دنبال هتل هسته تا آخر ویدیو هم باید ما باشید مچ قرار نی خب دوستای عزیز ما رسیدم در منالی حدود 270 کیلومتر جمله سفر بود از منطقه بیر از بیر تا منالی 270 کیلومتر بود ما هدف می بود که یک شب مسیر را در منطقه کولا بشی چون خسته زله نشنید تا باز در کولا که آمدی دیدی که منالی تقریبا 35-40 کیلومتر مستقیم اکتم آده دیگه یا الان وقت تا بال شو نشده باز منالی در بین دو دره خیلی خطرناک مثل تنگ اینجا همه هتل همه شهر بسته هتل خانه منطقانی همش هتل این سمت این داخل شهر مو باز یک هتل اینجا داخل شهر پیدا کردی منالی هر قدر که زیاد یکی از هتل دیگه تا سر برفته باز او سمتا برفه پایز کوه بال مری برفه فردا او سمتا مری برش ویدیو میگیریم میلاد رفیق چی رقم بود سفر والا خسته کن خطرناک هیجان انگیز به نهایت مزه‌دار مزه‌دار خسته کن مزه‌دار تقریبا از صبح حرکت کردیم 180 کیلومتر اومدیم از صبح تا مجموعاً 180 کیلومتر از چیز جمله 270 کیلومتر میشه دیگه از خودی نه کدامو 170 میشه 270 کیلومتر از خب آفرین از خود بیر 270 آره جمله بدون از اینکه زیاد استاپ بگیریم بدون از اینکه زیاد چیزا بخوریم نان بخوریم یک سر آمدیم بالاخره خود در یک روز رساندیم منالی خیلی رام دیم دالی که پلانی بود که در 2 روز برسانیم خود دیگه تازه رسیدیم دیگه اون هتلای ببین ویو رو بگیر ویو جم خیلی قشنگ دیگه ببرو اتاق یک فنی شو بدیم اتاق تازه گرفتیم باز نگفتنم نه میلاد محصله باز محصل باز رقمش بلده که چی رقم جنجال کنه هر جایی که مره در هر چیز که بخوای بخری این رقمش بلده بسیار مثل فرزانه وری خیلی قویه که اتاق را کراک نه باز یک اتاق را واردیم اینج کراک ده این اتاقش هسته بیرچم تا حد لوکس دیگه این میرکم اتاق نرماله و بالکونی خیلی قشنگ داره این میره در 500 کلارندی 500 کرایه هتل است شاید یک 500 دیگه نان ازش داشت اما باید صبحانه 1000 دیگه این می تمام مشخصاش بود اینجا رسیدی از اینجا جاهای گردشیش گرفتی بلدشیم ویدیو میگیری ویدیوهای از مرتقب که تشکر در وقت ویدیو امروز مو بودید بلدی حمایت از ما لایک را فراموش نکنید چینل را سابسکرایب کنید کسایی که نو است 100% سابسکرایب کنید ویدیو را 100% لایک کنید بای بای